سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. من آوا هستم. امروز دوباره اومدم با یه ویدیوی دیگه در رابطه با زبان چینی. قبلا یه ویدیو براتون گذاشته بودم با عنوان 0 تا 100 مسیر زبان چینی و این ویدیو از استقبال خوبی برخوردار شد. تصمیم گرفتم یه ویدیوی دیگه براتون بگیرم که توی این مسیر خوندن زبان چینی بتونه بهتون کمک کنه. توی اون ویدیو من بهتون گفتم که دلایل انتخاب این زبان برای افراد مختلف ممکنه متفاوت باشه. یکی از این دلایل بحث درآمد زبان چینی هست که گاهن ممکن از این ور و اون ور به گوشتون خورده باشه که وای پول تو زبان چینیه، اونایی که زبان چینی میخونن دارن پول پارو میکنن، هر کی بخونه موفقه، هر کی نخونه بقیه زبانا رو بخونه به هیچ جا نمیرسه. امروز تصمیم گرفتم بیام براتون یکم شفاف سازی کنم که قضیه این حرفا چیه و درستش چیه. یادم ترم اول کارشناسی که بودم یکی از استادامون یه روز سر کلاس از همون پرسید که دلیل و انگیزتون برای انتخاب این رشته رو به هم بگین. به عنوان ورودی های جدید کنجکاو بودن که بدونن خب الان این 20 خورده ای نفر آدم با چه دلیل و انگیزه ای اومدن این رشته رو بخونن. از اون 20 خورده ای نفر آدم شاید بتونم بگم 90% گفتن که خب درآمدش به گوشمون خورد و اینکه برای درآمدش اومدیم وگرنه به خود زبان علاقه نداریم. در واقع تا حدودی هم ازش بدمونم میاد. یه عده حالا گفته بودن که مثلا گزینه آخرمون بود و حالا به خاطر بحث کنکور قبول شدیم و اون وسط یکی دو نفر که حالا یکیشون هم خود من بودم گفتن که خب از روی علاقه اومدیم و اصلا مسئله درآمدش رو خیلی نرفتیم بگردیم ببینیم چه جوریه. اونجا من واقعا برام سوال شد که اوکی حالا من خبر ندارم درآمدش چجوریه ولی چرا این همه آدم به خاطر درآمد وارد این شاخه شدن؟ قضیهش چیه؟ الان براتون توضیح میدم. الان بعد از 7-8 سال که از چینی خوندن من میگذره بالاخره میتونم بیام اینجا بشینم و یک توضیحی در رابطه با مسیر کسب درآمد زبان چینی به شما بدم که بتونید با ذهن بازتری انتخاب رشته کنید یا ثبت نام کلاساتون رو انجام بدید. ببینید این که میگن زبان چینی یک زبان پردرآمده من خیلی قبولش ندارم. خود این شاخه زبان چینی پولی نداره. شما یک زبان رو رفتید یاد گرفتید، میتونه قطعاً به شما کمک کنه که از این به بعد درهای جدیدی به روی شما باز بشه و با آدمهای مختلف، قشرهای مختلف جامعه هدفتون بتونید ارتباط برقرار کنید. ولی خود زبان جز بحث آموزشش درآمد آنچنانی برای شما نداره که آموزش زبان هم خودتون در جریان هستید. با اینکه آموزش زبان چینی نرخش از بقیه زبانها بالاتره ولی مخصوصا این روزها اینقدر اشباع شده که دیگه اونم خیلی چنگی به دل نمیزنه و کسی زیاد ترجیح نمیده این بحث آموزش رو به کارهای دیگه که مثلا فقط بچسبه به آموزش، چون معتقد باشه که از پس تمام مخارج زندگیش میتونه با آموزش زبان چینی بر بیاد. اونم تو ایران. نه من موافق نیستم. اون چیزی که توی زبان چینی درآمد رو به شما میده ارتباطات شماست. اینکه شما چقدر میتونید از طریق این زبان با شرکت‌ها و اقشار مختلف جامعه کشور چین ارتباط بگیرید و از این طریق برای خودتون مسیرهای کاری یا تجاری جدیدی رو باز کنید. اینه که به شما درآمد میده. پس صرف این که من از طریق چینی خوندن قراره که به ثروت برسم، خواهش میکنم وارد این شاخه نشید، به خاطر اینکه زبان چینی یکی از سخت‌ترین زبانهای دنیاست و هر چقدرم که ما مدرس ها بگیم که
نه حالا اونقدر رو سخت نیست، یا این جمله‌ای که زبان آموزا معمولا خوششون میاد بگن خیلی بوتینن، اینجوری نیست و در واقع سختی‌های خودشو داره، چالش‌های خودشو داره. چند برابر مسیر خوندن بقیه زبان‌ها شما باید برای این مسیر وقت و انرژی بذارید. پس اگه فقط برای اینه که من این زبان رو میخونم و به ثروت میرسم، من به شما پیشنهاد میکنم شاخه های دیگر رو در نظر بگیرید، چون فقط این هدف برای شما کافی نیست. ولی اگه با این دیدگاه وارد این زبان بشید که من این زبان رو میخونم که مسیری برای من باشه، راهی برای من باشه، برای ارتباط گرفتن با یک جامعه بیش از 2 میلیارد نفره، که بتونم از طریق این آدم‌ها برای خودم فرصت‌های جدید بسازم، یا حتی شاید سفر کنم، برم به این کشور و ارتباطات خودم رو عملاً گسترش بدم. اگه با این دید وارد این شاخه میشید، خیلی هم عالیه. حالا شاید براتون سوال باشه که اوکی، من میخوام مثلا این زبان رو بخونم، برم وارد مسیر تجارت بشم، چی کار کنم؟ یا برم وارد مسیر در واقع ترجمه بشم، وارد مسیر تورگایدی بشم، چی کار کنم؟ ببینید، برای تجارت شما اگر که تا سطح HSK 4 بلد باشید، این نظر شخصی منه، اگر تا سطح HSK 4 بلد باشید، بعدش آمادگی اینو دارید که منابع در واقع چینی تجاری رو بگیرید دستتون، شروع کنید بخوندن. بازم چالش داره براتون، اگه مثلا HSK 5 باشید دیگه خیلی براتون راحت تر میشه، ولی در هر صورت شما HSK 6 هم که باشید باید برید و در واقع اصطلاحات تخصصی شاخه خودتون رو یه مدت وقت بذارید یاد بگیرید. مثلا کسی که میخواد مترجمی کنه، یک مترجم، مخصوصا مترجمی که به صورت زنده میخواد ترجمه کنه، کسی که میخواد تو این شاخه اینجوری کار کنه، باید دائما خودش رو بروز کنه. تو زمینه‌های مختلف باید بره اصطلاحات تخصصی یاد بگیره. ترجمه برای یک کارخونه‌ای که میخواد قطعات وارد کنه، با ترجمه برای مثلا کسی که میخواد پوشاک وارد کنه، زمین تا آسمون فرق میکنه. اصطلاحاتش فرق میکنه. حتی اون آدمایی که توی این زمینه شما میخوای باهاشون صحبت کنی، ارتباط بگیری، سر و کله بزنی، دیدگاه‌های متفاوتی به مسائل دارن. پس شما باید بتونین همه این چیزا رو هندل کنین و بعد با اعتماد به نفس برید جلو و اون ترجمه رو به صورت همزمان انجام بدید. حتی ترجمه سیاسی هم به همین منوال، فرقی نمیکنه. بعد از اون ما یک شاخه داریم که در واقع برای بحث تورگایدیه. خیلی از بچه‌ها به این شاخه علاقه دارن، زبان چینی میخونن، چون توریستای چینی هم نسبتا زیاد هستن. شرکت‌های توریستی معمولا به تورگایدهایی که به زبان چینی مسلط باشن نیاز دارن. این شاخه یکی از شاخه‌هایی میشه که برای بچه‌های زبان چینی آینده داره و بچه‌ها دوستش دارن میرن سمتش. پیشنهادی که بهتون میکنم اینه، اگه میخواین وارد تورگایدی بشین، آخرین باری که من پیگیر شدم، حداقل سطح مورد نیاز، مدرکش رو که داشته باشین، HSK 4 بود. اون هم من پیشنهاد میکنم HSK 4 HSK 5 رو خونده باشید، اعتماد به نفس کافی توی استفاده از زبان چینی رو کسب کرده باشید. بعد وارد این شاخه بشید، دوره های تور لیدری، تور گایدیتون رو بگذرونین، کارتتون رو بگیرین و شروع به فعالیت کنین. با توجه به اینکه نرخنامه ترجمه و هر کاری که شما با زبان چینی انجام بدین، توی نرخنامه های رسمی اون بالای بالاست. نرخنامه زبان چینی در واقع گرونترین زبان محسوب میشه، چون واقعا سخته و چالش‌های خیلی زیادی داره نسبت به خیلی از زبان‌های دیگه. من خودم انگلیسی رو کاملا بلدم، مسلطم تا حدودی، حالا خیلی هم پوز نمیدم، چند سال نخوندم، ولی میتونم بفهممش کاملا و میتونم کامل ارتباط بگیرم. ولی اون چالشه رو وقتی میرم سراغ زبان چینی برای ارتباط گرفتن کاملا حس میکنم. یا مواقعی که مثلا اسپانیایی کار میکنم، تمرین میکنم، احساس میکنم که چقدر تفاوت هست. من مثلا 1 ساعت روی زبان اسپانیایی وقت میذارم، چقدر حس پیشرفت دارم، ولی 3 ساعت روی زبان چینی وقت میذارم، تازه شاید مثلا یه مقدار یاد گرفته باشم که چه اتفاقاتی داره میفته. پس طبیعیه
خوبیه که در واقع ارزش کار اون فردی که این همه وقت و انرژی گذاشته این زبان رو به خوبی یاد گرفته بالاتر باشه. زبان روسی هم تو پرانتز بگم که در واقع فکر میکنم بعد از زبان چینی یا توی همون لول زبان چینی جزو گرانترین زبان هاست از نظر سختی، به خاطر اینکه اونم چالش های خیلی زیادی داره و بچهای زبان روسی هم در واقع نرخنامه‌ای که برای کار براشون تنظیم شده یک نرخنامه‌ای هست که در واقع به تناسب ارزش کارشون در نظر گرفته شده. پس شما اگر بخواید تورگایدی هم بکنین، نرخنامه شما برای تورگایدیتون از اون در واقع تورگایدی که صرفا داره از زبان انگلیسی استفاده میکنه خیلی بالاتره. اگر نباشه شما نباید کارو قبول کنین، به خاطر اینکه ارزش کار خودتون پایین اومده. سومین کاری که در واقع همون اولم بهش اشاره کردم بحث تدریس زبان هست. جدیداً یک تب جالبی توی این شاخه در واقع دیده میشه. خیلی هستن که یه مقدار زبان چینی میخونن، پایه رو کاور میکنن و وارد بحث آموزش میشن. در حال حاضر اینستاگرام، شبکه‌های مجازی پر شده از کسایی که ادعای تدریس دارن، ولی ماها که همکاراشون محسوب میشیم با دیدن یه دونه کلیپ از اونا میتونیم تشخیص بدیم که این فرد خودش هنوز در واقع تلفظ استاندارد رو نداره، یا اینکه مثلا اگه یک چینی زبان مقابل این فرد قرار بگیره میتونه تشخیص بده که این فرد در واقع استاندارد صحبت نمیکنه و خودش هنوز نیاز به این داره که مثلا برگرده سطح پایه رو یه دور مرور کنه که با یه پایه قوی تر بره جلو و بعد تازه شروع کنه به تدریس. من تدریس رو در واقع از سطوح پایین اصلا بهتون پیشنهاد نمی کنم. خودم الان 4-5 سال دارم تدریس می کنم و چالش های تدریس رو همه رو به چشم دیدم. اون زمانی که زبان آموز شما توی یک مبحثی گیر میکنه، یه دستوری براش واضح نیست یا نه یه واژه‌ای رو نمیتونه هندل کنه، نمیتونه تشخیص بده، شما اگر مدرس خوبی باشین باید بتونین همراهیش کنین، بهش کمک کنین که حتی پروسه یادگیری زبان چینی رو بتونه در واقع یاد بگیره که چطور باید درس بخونه، چطور باید این مطالب رو در واقع فرا بگیره. و اگه خودتون نتونسته باشین این پروسه رو پشت سر بذارین، طبیعتا نمیتونین به دیگران توی این مسیر کمکی بکنین. لطفاً اول خودتون برای خودتون وقت بذارین، کاملا این زبان رو سعی کنین که باش کنار بیاین و بعد اگر خواستین شروع کنین به تدریس، ارزش کار بقیه رو سعی کنید که پایین نیارید. این اتفاقیه که الان خیلی ها از بابت شاکی هستن. حتی دانشگاه ها الان وارد مرحله‌ای شدن که در واقع ناراضی شدن توی این قضیه. توی کل ایران فقط چند تا دانشگاه هست که دوره‌های زبان چینی رو داره برگزار میکنه، اکثرا تو همین تهران هستن و اتفاقی که افتاده اینه که دانشگاه داره با یه استاد متخصص، کسی که چندین سال از زندگیشو وقت گذاشته توی کشور چین، آموزش زبان چینی رو خونده، اینجا داره دوره زبان چینی برگزار میکنه. دانشگاه این دوره رو در واقع ارائه میکنه، ولی فرد میاد میگه که خب مثلا توی بازار، توی شبکه‌های مجازی با فلان قیمت خیلی پایین یا مثلا با فلان شرایط خیلی معمولی این کلاس هست، من چرا بیام اینجا؟ و در واقع ارزش کار این استاد هم داره پایین میاد، چون مثلا یک نفر که خودش هنوز نتونسته سطح پایه رو کامل کاور کنه، برای خودش یه دوره ای رو شروع میکنه و برای اینکه حالا اون ضعف‌های خودش هم کاور کنه، نشه ازش ایرادی گرفت، میاد یه قیمت‌های خیلی پایینی میذاره که از نرخنامه نرمال زبان چینی هم خیلی پایین تره و این کارش در واقع آسیب میزنه به کار همکاراش، دانشگاه ها و بقیه کسایی که تو این شاخه دارن کار میکنن. لطفاً دقت کنید، هر کسی که سفر کرده به کشور چین متخصص زبان چینی نیست. فرد باید آکادمیک یاد گرفته باشه، باید درست و حسابی تخصصی اصطلاحات رو یاد گرفته باشه. تلفظ ها مهمن. اگر کسی بهتون میگه خود چینی‌ها هم نمیفهمن دارن چی میگن، همینجوری یه چیزی میگن، همون لحظه بدونین که این فرد خودش نمیدونه که چی خونده، چی کار کرده و داره ماسمالی میکنه. زبان چینی سیستم آوایی خاص خودش رو داره، سیستم خطی خاص خودش رو داره. هر بخشی از این زبان باید روش جداگونه وقت گذاشته بشه، باید توضیح داده بشه و فرد باید بتونه اینها رو درک کنه. و اگه من مدرس نتونم به شما توضیح بدم که چرا در واقع اینکه من به شما میگم مثلا شما تون یک رو دقت کن، صداتو بکش، نه یا بگو
این تغییر میکنه، این معناش عوض میشه. اگه من این حرفا به شما نزنم، اگه من نیام اینو برای شما توضیح بدم، 4 روز دیگه شما با چینی زبان صحبت میکنید، این تغییرتون اشتباهی برای شما اتفاق میفته. حالا من نمیگم خیلی استرس داشته باشین، اشتباه خطا پیش بیاد اوکیه، ولی اینکه شما حق به جانب بگید خود چینی زبانم نمیدونه داره چیکار میکنه، این در واقع خیلی واقعا نادرسته دیگه. شما در واقع باید بدونین که اوکی، من اگه خودم اشتباه کردم، تون 1 تون 4 شد، اشتباه من بود، مشکل زبان نیست. من میدونم که در این زبان برای مثال ما تون 1 مادر، ما تون 4 توهین کردنه و خیلی فرق هست بین این دوتا تلفظ. و بعد از اون ور مثلا یه عده میگردن دنبال کلاس هایی که فقط صحبت کنن، خط رو یاد نگیرن. خب شما وقتی که فقط تلفظ این زبان رو یاد گرفته باشین ولی خطش رو نتونین تشخیص بدین، برای مثال من بیام به شما 4-5 تا تون 3 بگم ولی شما نمیدونین الان تفاوت اینا چیه، همشون که ای تون 3 هستن. خب پس چه تفاوتی توی معنیاشون هست؟ خب تفاوت رو این خطش داره به شما نشون میده و در واقع یادگیری ناقص میشه. پس لطفاً اگر مدرس هستین به این چیزا دقت کنین. دوره هایی که فرد رو در واقع ناتوان، در واقع خروجی ناتوان شما میشه، سعی کنین قبول نکنین. اگر احساس میکنین که شرایط پذیرفتن این زبان آموز رو ندارین، نپذیرین و اینجوری ارزش شاخه آموزش زبان چینی هم حفظ میشه و به نفع خودتون هست، چون که بعد میتونید بگید که مثلا خب اوکی، من نرخنامم اینه به خاطر اینکه ارزش کارم اینه. این خیلی فرق هست بینش. خب من صحبتامو بیشتر از این طولانی نمی کنم. یک جنبندی کلی انجام بدیم. اینکه سعی کنید اول از همه هدفتون از ورود به این شاخه رو تعیین کنین و با آگاهی از این که با چه هدفی میخواین زبان چینی رو بخونین وارد شاخه بشین. بعد از اون مسیرهایی که بعد از خوندن زبان چینی پیش روی شما هست رو در نظر بگیرین. اگر میخواین وارد تجارت بشین میتونین دوره های تجارت رو بگذرونین. اگر میخواین تورگایدی کنین میتونین دوره تورگایدی ببینین. اگر میخواین تدریس کنین دوره های تربیت مدرس رو میتونین ببینین و با آمادگی و توانایی کامل وارد شاخه مورد نظرتون بشین. اینطوری قطعاً به اون نتیجه‌ای که مد نظرتون هست میرسید. ممنونم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. اگه سوالی، اگر مسئله‌ای چیزی هست حتما برای من کامنت کنین. من کامنتاتون رو جواب میدم. اگرم موضوعی هست که احساس میکنید که دوست دارید راجع به اون موضوع صحبت بشه، حتما برای من کامنت کنین. ویدیوهای بعدی در رابطه با موضوعهای مورد علاقه خودتون میشه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.